سلام، من نایده حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. امروز میخوام در مورد موضوع خیلی مهمی صحبت بکنم که آینده بچه‌هامون رو تحت تاثیر قرار میده. نوجوان‌ها در جامعه تحت تاثیر گروه‌ها هستند. بعضی از این گروه‌ها برای رشد و سلامت روان اونها مفیدن و بعضی از این گروه‌ها نه، مفید نیستن و میتونن آسیب بزنن. گروه‌هایی که افکار افراطی یا متعصبانه دارن، گروه‌هایی که باورها و افکار رادیکال به اصطلاح دارن، یعنی گروه‌های شبه علمی که قطعی نگری دارن و خیلی کلیات رو به بچه‌ها در شعارهایی که دارن انتقال میدن. و چون نوجوان ما سن حساس هویتیابی رو داره میگذرونه، تحت خطر هستش، احتمال داره آسیب ببینه و براش چالش‌های ایجاد بشه. حالا این چالش‌ها میتونه در حد تعصب روی انتخاب‌های شخصیش باشه. مثلا به ما بگه که این چه فیلمی شما می‌بینین، این چه موسیقی گوش میدین. مثلا موزیک یعنی فقط رپ، موزیک فقط کی‌پاپ، یا مثلا فیلم مورد علاقه خودش فقط اکشن هستش. میتونم این چالش بیشتر بشه، وسیع‌تر و خطرناکتر باشه، یعنی وارد گروه‌هایی بشن که افکار و باورهای خیلی افراطی و تندرو دارن، گروه‌هایی که دنیا رو سیاه و سفید میبینن و میگن ما خوبیم، فقط ما درست فکر میکنیم، ما تو رو دوست داریم و میفهمیم و بقیه بدن. و این گروه ها میتونن در زمینه های مختلف باشن. یعنی امروز ما گروه های افراطی رو در زمینه های مذهبی، سیاسی، اقتصادی، جنسیتی، محیط زیستی، حمایت از حیوانات و همه حیطه های زندگی داریم میبینیم. و مسئولیت من و شما چیه؟ 1. ببینیم چی میشه که نوجوانمون جذب این گروه ها میشه. 2. ابزار قوی و قدرتمندی به بچه هامون بدیم که بتونن از خودشون مراقبت کنن. چون وقتی توی جامعه یا در سوشال مدیا به توسط اینترنت وارد این گروه ها میشن و با اینا دارن آشنا میشن، ما کنارشون نیستیم که مراقبشون باشیم. باید خودشون از خودشون مراقبت کنن. تو این ویدیو با همدیگه 3 چیز رو بررسی میکنیم. عللی که نوجوانا به سمت گروه های افراطی میرن. اگر نوجوانمون تو این گروه ها هست، الان باید چی کار بکنیم و چطوری باش ارتباط بگیریم و پیشگیری برای اینکه بچه های دیگمون یا اگه کودکی داریم وارد این گروه ها نشه. من فکر میکنم که قدرت مدیا و رسانه امروز خیلی قوی هست و ما جزو وظایفمون هستش که در این زمینه آگاه بشیم و ابزار رو به دست بگیریم. خب بریم ببینیم عوامل چیا هستن. 2 دسته علت هستن: عوامل روانشناختی و رشدی و عوامل محیطی اجتماعی. اولین و مهمترین علت روانشناختی و رشدی میل به تعلق هست. یعنی ما انسان‌ها به طور کلی بودن تو گروه‌ها رو دوست داریم. نوجوان خیلی بیشتر تمایل داره، چون هم کودک نیست، از این فضا خارج شده، هم هنوز وارد دنیای بزرگسالی نشده. پس بودن توی گروه بهش قدرت میده. مورد بعدی که کمک میکنه بچه‌ها به این سمت برن، هویت بچه‌ها، نوجوانا در حال شکل گیری هستش و دقیقاً این گروه ها شروع میکنن به هدف گذاری، شعارهایی میدن، شعارهای خیلی کلی، مثل اینکه دنیا رو میخوایم تغییر بدیم یا اینکه ما میخوایم ناپاکی رو از دنیا ببریم، یه همچین شعارهایی رو دارن. خب بچه ما فکر میکنه که اینا ارزش‌های خوبی هستن و واقعا هم خوب هستن دیگه، چون جمله‌های کلی هستن، ارزشن همه جای دنیا. احتمال داره به سمت اینها و شعارها و اهدافی که دارن میدن و دورنمایی که دارن تصور میکنن بره و جذب این گروه ها بشه. علت بعدی هم هیجان خواهی نوجوان هست. خب خیلی طبیعی و نرمال هستش که هیجانات در این سن میزانشون بیشتر هست و اگر به کمک خانواده ها و والدین در مسیر درست نره، مثل ورزش، مثل گروه های سالم، میتونن این هیجانات جذب این گروه ها بشن با اون شعارهای هیجانی که دارن، مثل اینکه مثلا تو قرار قهرمان بشی، قرار دنیا رو تغییر بدی. دسته بعدی که میخوایم بررسی بکنیم عوامل محیطی و اجتماعی هستن. یکی از مهمترین هاشون حس بی‌عدالتی، نابرابری و تبعیض ناشی از فقر هستش. یعنی اینکه یا خود این نوجوانا که وارد این گروه ها میشن در خانواده‌ای هستن که از نظر مالی شرایط خوبی ندارن، یا اینکه خودشون تمکن مالی دارن ولی از فقری که تو جامعه هست، از اختلاف طبقاتی خیلی اذیت میشن و فکر میکنن که با کمک این گروه ها میتونن تغییر خیلی مهمی ایجاد بکنن. در این زمینه تحقیقات زیادی هم انجام شده که 2 از مهمتریناش رو دانشگاه هاروارد و آکسفورد انجام دادن. عامل بعدی تعارضات شدید خانواده هست.
اینجا هم تحقیقات زیادی داریم از جمله دانشگاه کمبریج که تحقیقات نشون میدن خونه‌ای که توش درگیری، تنش و تعارض زیاده، احساس امنیت و آرامش پایینه و احتمال اینکه نوجوان به سمت این گروه‌ها کشیده بشه زیاد هست. عامل بعدی هم تاثیر مدیا و رسانه هست، یعنی اون الگوریتمی که پشت مدیا و رسانه هست و داره من و شما رو سلیقه‌ها و انتخاب‌هامون رو شناسایی میکنه و با توجه به اونا به ما دیتا میده. ما باید این رو بدونیم، بشناسیم و به بچه‌هامون هم بگیم. مورد بعدی هم کمبود مهارت‌های تفکر نقاد هستش. این خیلی مهمه که تو خونه ما چقدر برای تفکر، برای پرسشگری، برای اینکه آنالیز و تحلیل بکنیم، برای اینکه اگه یه ایده‌ای به ما گفته میشه بهش فکر بکنیم و به جوانب مختلفش نگاه بکنیم و آیتم‌های مختلفی که تفکر نقاد داره چقدر برای اینها ارزش قائلیم، چقدر اینها رو آموزش دادیم به بچه‌هامون. و مورد آخر شرایط آسیبزا هستش، یعنی اگر بچه ما تو شرایط اضطرابی و یا بحرانی هست یا بحرانی رو پشت سر گذاشته، مثلا شکست عاطفی داشته یا توی درسش موفق نبوده، یه جابجایی یا مهاجرتی داشتیم یا مدرسه‌اش عوض شده دیگه پیش دوستاش نیست، وقتی تو یه همچین شرایطی هست احتمال اینکه وارد گروه‌های افراطی بشه زیاده. یعنی اون بحران و تروما تحقیقات نشون میده که یه عاملی هستن برای رفتن و اضافه شدن به گروه‌های افراطی. قبل از اینکه بریم سراغ راهکارها یه مطلب کوچیکی می‌خواستم خدمتتون بگم و اونم اینه که ویدیویی که لایک بیشتری بگیره به افراد بیشتری نشون داده میشه. اینطوری هم از ما میتونید حمایت بکنید، هم شاید این ویدیو برای کسی مفید باشه. ممنون میشم که اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک بکنید. محتوای متفاوت ما رو هم در اینستاگرام میتونید دنبال بکنید به آیدی همراز.روانشناسی. و راهکارها، اولین و مهمترینش اینه که از موضع نقد و نصیحت وارد نشیم. یعنی اینکه من میدونم و تو نمیدونی، اینکه این گروه ها بدن، این تفکر بده، چرا اینطوری داری فکر میکنی، چرا جذب این گروه ها شده، اینطوری نتیجه نخواهیم گرفت. کار بعدی که کمکمون میکنه گفتگو و پرسشگری هست، یعنی دعوتش بکنیم به اینکه بیا راجع به این گروه صحبت بکنیم. و مثلا میدونیم که برای نوجوان عدالت توی دنیا خیلی مهمه، پس راجبش باش حرف بزنیم و ببینیم که احساس پشت اون تفکر چی هست، چرا فکر کرده که بهتره به سمت یه گروهی بره که میخوان دنیا رو نجات بدن و در این رابطه ازش سوال بکنیم. مثلا آیا جایی در حق تو بی‌عدالتی شده؟ آیا فکر کردی مثلا جایی درک نشدی؟ یه حسی معمولا پشت این عقیده وجود داره، سعی کنیم به اون دسترسی پیدا کنیم. اگر خودمون میتونیم، اگه نمیتونیم واگذار کنیم به یه متخصص، با یه مشاور بهتره که صحبت بکنیم. کار دیگه‌ای که کمکمون میکنه بازسازی حس تعلقه. شاید نیاز باشه یه شام دوستانه هم بخوریم، یه پیاده روی داشته باشیم، یه مسافرتی داشته باشیم، بیشتر حواسمون به فضای خونه و حالا تفریحات و سرگرمی‌هایی که میتونیم با هم دیگه باشیم داشته باشیم باشه و اون حس تعلق، امنیت، آرامش رو سعی کنیم بهش برگردونیم. مورد بعدی همون آرامش نسبی در خونه هست. یعنی اگر که فضای خونه تنش داره، حالا خودمون با همسرمون تنشی داریم یا خواهر برادرش یا موضوعی هست، شغل ما، درآمدمون، هر چیزی که هست، سعی کنیم اون تنش ها رو به کمترین حالت خودش برسونیم که بچه ما اون آرامش نسبی رو توی خونه داشته باشه. مورد بعدی هم پذیرش بی قید و شرط هست. یعنی ما میشینیم باش گفتگو هم میکنیم در مورد گروهی که واردش شده، ولی میخوایم این پیامو بهش بدیم که اوکی، با این که رفتارت رو یا اون گروه مورد عقیده من نیست، مورد سلیقه من نیست و دوست ندارم، ولی هنوز هم همچنان عاشقتم و دوستت دارم. دوست داشتن بدون قید و شرط یعنی این دیگه، یعنی من قید و شرطی ندارم برای اینکه تو رو دوست داشته باشم. و پیشنهاد آخر من اینه که حتما به بچه‌هامون تفکر نقاد رو یاد بدیم. یعنی بهشون بگیم که تحلیل و آنالیز افکار یا پیشنهادها چی هست، در مورد فکر کردن، در مورد تصمیم گیری، مشاوره کردن، اینا ارزش باشه تو خونه ما، در موردش بارها گفتگو کرده باشیم و حتی در این زمینه هم میتونیم از مشاور کمک بگیریم که تفکر نقاد زیر مجموعه های زیادی داره. بچه‌ها رو تو کلاس های ثبت نام بکنیم که یاد بگیرن و آموزش ببینن. بریم سراغ پیشگیری. یعنی اینکه شاید شما نوجوانی ندارید که درگیر این گروه ها شده باشه، کودک دارید فقط توی خونه و همونطور که گفتم انقدر قدرت مدیا و رسانه زیاد هستش که باید خیلی مراقب باشیم و الگوریتم ها رو بشناسیم و خطراتی که میتونه برای بچه ما در آینده داشته باشه. چه کارهایی بهتره انجام بدیم که بچه ما جذب این گروه ها و این تفکرات افراطی نشه؟ یکی از مهمتریناش اینه که احساس امنیت داشته باشه فرزندمون، که ما بهش میگیم دلبستگی ایمن. یعنی ما این پیام رو توی تربیت بهش بدیم که تو برای ما منحصر به فردی، ارزشمندی، دوستت داریم، احساس تعلق رو از ما
بگیره. تمام اینا باید به اندازه باشه، یعنی تبدیل به اختلالاتی مثل خودشیفتگی نشه. مورد دومش هم گفتگوگری، پرسشگری، تفکر، مشاوره و مشورت. اینا باید ارزش باشه تو خونه‌مون. مثلا میخوایم یه گل و گیاه تو حیاتمون بکاریم، بچه‌مون ببینه که با 2 تا متخصص داریم مشورت میکنیم. میخوایم یه سرمایه گذاری بکنیم، ببینه داریم مشاوره مالی میگیریم. این خیلی مهمه. وقتی ببینه بچه ما، پس خودش تک نفره نمیره تصمیم بگیره و وارد یه گروهی بشه، حداقل با 2 نفر مشورت میکنه. پیشنهاد دیگه هم اینه که سعی کنیم هویت ملی و فرهنگیمون رو به بچه‌ها آموزش بدیم، در موردش حرف بزنیم، حتی اگر مهاجرت کردیم. آخرین موردم دقیقاً در مورد مهاجرا هستش. من تحقیق مشخصی رو ندیدم، ولی تقریباً تو مراجعین خودم احساس میکنم نوجوانای کسایی که مهاجرت کردن بیشتر به سمت تفکرات افراطی یا گروه‌های افراطی میرن. به خاطر همین آمار علمی و مشخصی ندارم، نظر شخصیم رو دارم میگم. من فکر میکنم شاید دلیل اصلیش این باشه که هویت کشور خودش رو نداره هنوز و کشوری هم که واردش شده، کشور میزبان، هم نتونسته به اون حس تعلق بده و نتونسته با اونا همانندسازی بکنه و هویت رو از اونجا بگیره. این بی‌هویتی شاید یکی از مهمترین دلایلی باشه که بچه‌ها به سمت گروه‌های افراطی میرن. پس پیشنهادم به شما مهاجرا اینه که تو این زمینه هم خیلی دقت بکنید. خیلی بیشتر از کسایی که تو کشور خودشون هستن نیاز هستش که ما مراقب بچه‌هامون باشیم. خب ما امروز میدونیم که مهارت‌های فرزندپروری بسیار تعیین کننده هستن. ویدیویی که داره بهتون پیشنهاد میشه در همین باره هست. حتما ببینید. من اونجا از سبک‌های مختلف تربیتی صحبت کردم و اینکه کدوم سبک به ما کمک میکنه که ارتباط بهتری با کودک و نوجوانمون داشته باشیم. از اینکه ویدیو رو با من همراه بودید سپاسگزارم. خدا نگهدار.